سلام، ماجرای این فیلم از اونجایی شروع شد که یه روز تو خونه پای اینترنت بودم که یه ایمیل عجیب اومد. یه پیشنهاد همکاری برای ساخت یه فیلم مستند. خود کارگردان بهم ایمیل زده بود و ازم خواسته بود راوی فیلمش بشم. برام مهم بود بدونم کیه، از کجا با من آشنا شده و چرا اومده سراغ من. خیلی زود جواب داد که من یه مستندساز و محقق مسائل اجتماعی ام که مدتی دارم رو تاریخ معاصر آمریکا کار میکنم و اهل ایرانم و در تهران زندگی میکنم. چی؟ ایران؟ ایران؟ Relations with Iran, America and Iran, the Iran, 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 Iran is dangerous. Iran, amigo, my boy, and they, my boy, but all back in a couple, my boy, us. بعدش یه ویدیو برام فرستاد که میگفت با تصاویر خیلی علنی تو اینترنت و اینستاگرام ساخته تو اکانت های پابلیک. خیلی عجیبه. پس این همه خفقان و اینا که در مورد شما میگن چیه داستانش؟ جواب داد که ببین، اوضاع یکم پیچیده است. واقعیتش اینه که یه چیزایی هست و کسی کاری باهاش نداره. بعضی وقتا یه چیزایی هم هست که حسابی جنجالی میشه. خانمتون نمیدونن که قوانین جمهوری اسلامی ایران باید اجاب و رعایت کنین شما. بازی والیباله. یعنی کل بازی ما فقط تصویر غلام عبدالرحمن داور پاکستانی رو می‌بینیم. سلطان مشهد برگزاری کنسرت در خراسان رضوی را تا اطلاع ثانوی ممنوع کرد. الله اکبر. اجلان همه با هم مسئول نیمه قضایی. تشکر تشکر. که اینطور. خب حالا از من چی میخوای؟ فیلم در مورد چیه و چرا میخوای من راوی باشم؟ طرحی، فیلم نامه ای، چیزی داری؟ محسن تحقیقات و طرح اولیش رو برام فرستاد. خیلی برام جالب بود که تونسته بود با اون جزئیات از تاریخ ما اطلاعات به دست بیاره. اما از اون جالبتر نزدیکی عجیب روند فیلم محسن و زندگی من بود. اولش فکر کردم وبلاگ خاطراتم رو خونده و بر اساس اون متن رو نوشته. اما وقتی فهمیدم از زندگی من تقریبا چیزی نمیدونه بیشتر ذوق زده شدم. بعدها اونم با زندگی من آشنا شد و نهایتاً قرار شد کار فیلم رو با اضافه کردن بعضی از اتفاقای زندگی من شروع کنیم. Hello. I am proud to announce that after many ups and downs, financial burdens and life-threatening risks, today I am the bearer of glad tidings for all Iranians, especially your young people. For the first time ever, someone like me is talking directly, exclusively to you, the people of Iran. It is at the heart of one of your biggest foreign problems. The very fact that I am here today talking to you is an epic, unprecedented event in the diplomatic relations of our two countries. My name is Michelle Marin. I live in New Jersey and I have a degree in communications. I am a singer, a dancer, a writer, a model. I've won 2 beauty contests. And actually, an actress. Well, an actress of a certain genre.
I don't know what you call us or what you think about what we do, but here I am respected. Here they call what I do an adult film actress, a porn star. And this porn star would like to share some of her memories with you. Hello, this is Michelle Marin. I'm doing these videos to explain what my current situation is regarding my health and how it relates to my participation in this project. I cried myself to sleep many a nights. I lost sleep completely many a nights because I wasn't able to do the film project now. Unfortunately, my health just didn't permit it. And I must say this, when I read the script that Mohsen had written, I was so very impressed. I was impressed with the extensive amount of research that had been done and how very accurate all of those details were. Yes, God bless you all. Thank you all so very much. You are hearing me from the biggest freedom exporter in the world.
It seems that many people in Iran want to get here, and I'm saying you can get here. Yeah, exactly. Here, from this situation, just where we started. به نظرتون اینجا چه خبره؟ کشتیکج خیابونی؟ سیرکه؟ شادی بعد از گله؟ هیچ کدوم. دستگیری مجرمی. جرمشون؟ لباسی که پوشیدن. در واقع اون قسمتی که نپوشیدن. اینا کیان؟ این چیه؟ اجداد اینه. فکر میکردین فقط به ذهن مسئولین شما این چیزا میرسه؟ نظرتون راجع به این چیه؟ حدس میزنین این نرده های روی تصویر چیه؟ راهنمایی کنم؟ چند سال طول کشیده به این تکنیک برسین؟ ما یکم خیلی زودتر از شما فهمیدیم میشه جاهای خاک برسری رو اینجوری ترمیم کرد. فکر کنین مشهورترین دیالوگ پرفروشترین فیلم تاریخ سینما رو میخواستن به خاطر این کلمه در بیارن. لعنت. باورتون نمیشه؟ کجاشو دیدی؟ از اینکه مثل ما نمیتونین راحت قاطی مرد شنا کنین احساس خفقان و حماقت میکنین؟ لباس شناهای ما رو دیدین؟ مردونه هاش چی؟ تو آمریکا یه زمانی مردا هم مجبور بودن با لباس بیان دریا. اونم نه فقط یه بالاپوش ساده، عین زنا با یه تونیک دامندار. امیدوارم دیگه سانسور گرگ ماده رو به رخ ما نکشی. مدال قهرمانی آسیا میگیرید، اما از اینکه نمیتونین بغل پسرا تو ورزشگاه بشینین احساس پایمال شدن حقوق میکنین؟ اگه حق رأی، گرفتن حقوق، ثبت مال به نام خودتون، باز کردن حساب تو بانک و البته پوشیدن شلوار نداشتین چی کار میکردین؟ بعضی کارهای شما انقدر شبیه ماست که باورش سخت تقلیدی نیست. حیفه. اینا پس چیه؟ وقتی روش رو شبیه میشن نتایجم شباهت پیدا میکنه. سالها تو آمریکا هر نوع مشروبات الکلی در سراسر کشور به شدت ممنوع. تو اون دوران منع اجباری مشروب برخلاف انتظار دلواپسا الکلایی که روی زمین میریختن بخار نمیشد، فقط از رو زمین میرفت زیر زمین و مجلس آرای آزادیای یواشکی میشد. قدیما اینجا روی روابط دختر و پسر خیلی حساسیت وجود داشت. تو بعضی دانشگاه‌ها دخترها حق نداشتن دیرتر از ساعت 10:30 بیان خوابگاه و در صورت دیر کرد سریعاً به والدینشون خبر می‌دادن. خاله زنک‌ها می‌گفتن اگه کسی پیشگیری کنه زمان مرگش چهره تمام بچه‌های به دنیا نیومده‌اش میان بالا سرش رو تا ابد تو آتیش جهنم می‌سوزه. اما این حرفا تنها دلیل بروز این وضعیت نبود. Honey, now that we've had this baseball team, what do you say about a football team? قانون هر گونه خرید، فروش، آموزش، تبلیغ، واردات و حتی حمل وسایل یا جزوات ساخت بمب؟ نه.
پیشگیری رو ممنوع کرده بود، حتی برای زنهای متعهل. بدیهی بود که رابطه های قبل ازدواج هم شیطانی و رسواست. دین، سنت، قانون، جامعه، والدین و حتی علم ما رو از نزدیک شدن به هم میترسون. Usually common problems have common origins. Without resolving the origins, the problems don't go away. However, if half a good answer is in the question, let's ask the question. What is the purpose of all these pressures and confiscations? Until we get to the heart of the matter, we can't resolve the problems. Why is it taking so long? Why can't we just talk openly, blatantly, about the very thing that is causing the trouble? To say, don't wear this, wear that, so that thing doesn't happen, or ban the girls from the stadium to prevent that thing, or don't go out with him, or stay away from that. No alcohol, no dancing, no parties. I think it's time to talk about the elephant in the rooms. That's right, baby. It's sex. دست نمیشه اینجور بگیرن. ولی اگه به پستان من پستان کوچک باشه، اگه من بخوام تمام دست زیر بگیرم نمیتونم. ببینین چی به پستانم رعایت بکنیم. اگه مادرش چی به پستانش اینه متشکرم. اینجوریش نکنیم. قشنگ ببینین کاملا دهان باز وقتی میریم داخل. So yes, I agree. You've changed. But you still have a lot of catching up to do. Our memories are your dreams. So I think that you can learn from our experiences and be more informed. After all, we've undressed a teeny bit more than you. A headscarf is just the beginning. قرن بیستم اتفاقات مهم زیادی افتاده بود که فضا رو داشت تغییر میداد. ما پیروز جنگ جهانی اول شده بودیم و در اوج شکوفایی اقتصادی بودیم. ریتم جاز حس و حال کلوپ ها رو تغییر داده بود. برخورد با مشروب کمتر شده بود. فروید و یه عده دیگه تو اروپا ایده های متحورانه ای درباره مسائل جنسی میدادن. و از همه مهمتر جادوی بسیار قدرتمند سینما بود که همه رو میخکوب خودش کرده بود. تهیه کننده ها خوب یاد گرفته بودن چطور با تاب و شکنی بیننده جذب کنن. چیزایی که تو اون دوران بی‌بندوباری محض بود. اما هنوز تصورات سنتی، دولت، قانون، هیولای بارداری و غول بیماری های جنسی به این آزادی ها میدون نمی دادن. عوض کردن این شرایط یا زمان خیلی زیادی میخواست یا نیروی خیلی زیادی در حد یه زلزله عظیم. هر دوی اینا بالاخره اواخر دهه 40 میلادی فراهم شده بود. با همه محدودیتاش تو این سالا هالیوود بی سر و صدا خیلی از تصورات سنتی رو به هم ریخته بود و بالاخره اون زلزله بزرگم اتفاق افتاد. سال 48 و 53 میلادی دو تا کتاب از یه حشره شناس منتشر شد و جامعه آمریکا رو حسابی تکون داد. رفتار جنسی در نوع مذکر انسان و رفتار جنسی در نوع مؤنث انسان، نوشته آلفرد چارلز کینزی. دو تا کتاب کتوکولفت پر از داده های شگفت‌آور در مورد غریزه جنسی انسان. گزارشی که در مورد تابوترین مسائل به صراحت حرف زده بود و ادعاهای بسیار شوکه کننده ای داشت، طوری که بعضیا نتیجه کارش رو با کار داروین و گالیله و نیوتن مقایسه می‌کردن، بعضیا با بمب اتم. تا قبل از کینزی اطلاعات موجود علمی درباره سکس خیلی کم بود و بیشتر شبیه توصیه‌های اخلاقی بود و کینزی خیلی مشتاق بود که این وضعیت رو تغییر بده. به اضافه اینکه یک انگیزه بزرگ شخصی هم داشت.
سالها تحقیق و جستجو، سفر به سراسر آمریکا، مصاحبه با ده‌ها هزار نفر، مشاهده، جمع‌آوری و تحلیل رفتار جنسی آمریکایی‌ها بالاخره توی دو تا کتاب منتشر شد. گزارش کینزی آمریکا رو به هم ریخت. آمارهای شکاور کتاب با تصورات عمومی هیچ تطابقی نداشت. کینزی و همکاراش به این نتیجه رسیده بودند که 85% مرد و 40% زنا پس از ازدواج به همسراشون وفادار نیستن. 17% پسرای کشاورز ارتباط جنسی با حیوانا رو تجربه کرده بودند. درصد بسیار بالایی از مردم روابط جنسی قبل و خارج از ازدواج دارند. 2/3 مردها با فاحشه ها بودند و 1/3 هم ارتباط با همجنس رو تجربه کرده بودند. داده هایی که همه دانش و تصورات قبلی رو از مردم مؤمن و خداجوی آمریکا نابود کرده. این آمارها چنان شوکی ایجاد کرده بود که باعث شد جنبندی کینزی از این وضعیت هم پذیرفته بشه. یعنی اصلا گناهی وجود نداره. آمارها و از اون مهمتر جنبندی کینزی موجهای تغییر رو به حرکت در آورد، مثل زلزله‌ای تو اعماق اقیانوس. کار کینزی منشأ الهام خیلی ها شد. یه عکاس یه مجموعه عکس صرفاً از واکنش زنا به کتاب کینزی چاپ کرد. اما این تنها کتاب مصوری نبود که از زنا و لذت جنسی با الهام از کار کینزی چاپ شد. هیو هفنر از بین کسایی که کتاب کینزی رو خوندن تصمیم گرفت اون کتاب خشک و آماری رو به یه راهنمای تصویری لذت بخش تبدیل کنه، چیزی که اسمش گذاشت The first Kinsey report came out when I was in college and it made a big impression on me. I was editing a humor magazine. Later on, Max Lerner commented that Kinsey was the researcher and Hefner became the pamphleteer. اینجوری بود که تصاویر شهوانی از زیر رخت خوابا اومدن روی پیشخون مغازه ها. شاید بشه گفت کینزی اینترنت رو اختراع کرد، هفنر گوگل رو بهش اضافه کرد. و حالا نوبت انقلاب کاربرای جدید رسیده بود. میلیون ها بچه حاصل انفجار جمعیتی رسیده بودن به دهه 60. این متولدین در هر مقطعی به هر موضوعی که ورود پیدا میکنن اونجا مشکل ایجاد میکنن. اوایل دهه 60 مامان من و آمریکا هر دو آبستن بودن. مامانم من و آمریکا تغییراتی بی بازگشت. از هر خیابون و میدون آمریکا یه اعتراضی زده بود بیرون. حتی تو این شلوغیا فرصت خوبی برای ابراز وجود همجنس بازا هم جور شد. همونایی که تا پیش از این باهاشون مثل سگ ولگرد و روانی برخورد می‌کردن. Homosexuality is in fact a mental illness. هر گروهی با انگیزه های مختلف دنبال حق خودش بود. سیاه‌پوستا، کشاورزای مهاجر، فعالان محیط زیست، فمینیستا، ضد جنگ ها و جنبش های دانشجویی. چیز زیر سوال رفته بود. ارزش‌های قدیمی شده بودن عامل اشکالات فعلی و راه جوونا رد کردن اون ارزش‌ها. The reason we can no longer identify with the kinds of activities that the older generation are engaged in is because those activities are for us meaningless. They have led to war in Vietnam, for example. یه تیپ خاص از جوونا که بهشون میگفتن هیپی خوب یاد گرفته بودن که هیچ صدای اعتراضی بلندتر از به سخره گرفتن فرهنگ سنتی موجود نیست، به خصوص وقتی با ریتم راک تنظیم شده باشه. برای همین تمام توصیه های اخلاقی رو میریختن دور. برخلاف مدای اون موقع ترجیح میدادن لباسای خیلی راحت بپوشن و البته خیلی راحت لباس برای کسایی که در اعتراض به جنگ ویتنام شعار میدادن
روابط آزاد و لخ شدن تو ملأ عام دیگه بی‌حیایی نبود، یه اعتراض شجاعانه سیاسی بود. و اوجش وقتی بود که به بهونه موسیقی 400,000 نفر از سر تا سر آمریکا 3 روز تو کنسرت وودستاک توی بهشت زمینی پر از صلح و صفا و صمیمیت زندگی کردن. همه چیز مجانی و آزاد، لباس، غذا، موسیقی، مواد و البته سکس. کنسرتی که برای هیپی ها به عنوان پرچمدارهای انقلاب جنسی به افتخاری بزرگ تبدیل شد و موسیقی پیام این فرهنگ جدید رو تا دور افتاده ترین نقاط آمریکا برد. به سمت آخرهای دهه 60 می‌رسیدیم، آزادی‌های جنسی پذیرفته‌تر می‌شد. American family as we know it, the whole work ethic as we know it, it's not working. It hasn't worked. If someone wants to make love to someone, well, then they will, and it's not considered dirty. Here, if you love somebody, and people here love everybody. If you want to make love to somebody, then you should. There's no reason why you shouldn't. دل آماده هر کاری بود. اما هنوز یه قانون مزاحم وجود داشت. قانون مبارزه با نشر مطالب مبتذل. قانونی که سالها موی دماغ ناشرا و مطبوعات بود و بالاخره یقه هفنر صاحب پلی بوی رو هم گرفت. اما آزادی هفنر نشون داد که دور زمانه این حرفا گذشته. یه سرزمین دیگه هم توسط انقلاب جنسی فتح شد. انتشارات. درسته که هالیوود خودش خط شکن و شروع کننده تغییرات بود، اما تا اواخر دهه 60 هنوز یه چیزایی رو پرده سینما تابو ممنوع بود. تا سالها علمی ترین حدس در مورد شیوه تولید مثل انسان گرد افشانی بود. زن و مرد رو تخته جدا میخوابیدن و ناگهان خداوند بهشون فرزندی عطا میکرد. البته حدسای دیگه هم میزدیم. به نظرم بازنمایی الان شما از زناشویی خیلی علمی تر از اون روزای ما بود. مقابل اون با تابع FX نشون داده بشه. آقای تهرانی، از این به بعد باید بیشتر مراقب خانمت باشید. حتما چشم. فقط چرا؟ تا اینکه سال 1968 روند نظارت عوض شد و این برای سینمای انقلاب بزرگ بود. The film industry stopped censoring and it started a rating system. R restricted, X no one under 18 admitted. درست همون سال برای اولین و آخرین بار اسکار بهترین فیلمو به یه فیلم رده ایکس دادن. اما تنها چیزایی که برای آزادی لازم دارید پذیرش و شجاعت روابط آزاد نیست. به خصوص کارهایی که بتونه بزرگترین دردسر ماجرا رو هم برای زنها حل کنه.
درسته که حالا شما قرص پیشگیری رو آسون‌تر و ارزان‌تر از استامینوفن تهیه می‌کنید، اما برای ما رسیدن بهش بیش از نیم قرن مبارزه لازم داشت. بعدش از 70 سال از قانون ممنوعیت پیشگیری آخرای دهه 50 بالاخره داروی قانوناً تایید شد که کارکرد اصلیش درمان بی‌نظمی قاعدگی خانم‌ها بود. البته یه سری عوارض جانبی هم داشت، فشار خون، کمی سرگیجه، بعضن تهوع و عدم بارداری عین مصرف. با کشف عوارض قرص ناگهان میلیون ها زن آمریکایی بی‌نظمی عادتشون عود کرد. چند سال بعد وقتی انووید به صورت رسمی و به عنوان اولین دارو با هدف پیشگیری از بارداری مجوز قانونی گرفت، دیگه خرید قرص نیاز به این همه فیلم بازی کردن نداشت. خیلی زود قرص به حدی رایج شد که وقتی زنی به متصدی داروخانه فقط میگفت قرص میخوام، متصدی بدون هیچ سوال اضافی قرص پیشگیری می آورد. قرصی جادویی که نه کسی رو درمان میکرد نه واکسینه، اما تو پیشروی زنا از آشپزخونه تا همسایگی مرد سر کار نقش مهمی داشت. اما قرص هم با همه خوبیاش کافی نبود. ممکنه همیشه قرص دم دست نباشه، اونم تو دوره‌ای که کتاب‌های به فروش چند میلیونی می‌رسیدن که یه همچین ایده‌هایی داشتن. Get on a bus or a train or a plane and you see a beautiful man and you immediately are turned on by him and you go off together and you have this wonderful experience and you part without knowing each other's name. یه گول کوچولوی مزاحم دیگه مونده بود که باید کلکش رو می‌کندی. Landmark ruling, the Supreme Court today legalized abortion. The decision to end a pregnancy during the first three months belongs to the woman and her doctor, not the government. حالا میشد برای آزادی یه جنین رو به راحتی کشیدن دندون از شرش خلاص شد. همزمان با این فتوحات هر روز داشت قدرت و تعداد اخلاق گراها هم که تا حالا سردرگم بودن بیشتر میشد. انگار کم کم به خودشون اومده بودن. Return to traditional values, return to basics to the family. The counter-revolution is stepping up efforts aimed at reversing what many see as this country's slide into immorality. یه جنگ فرهنگی تمام عیار. Police yesterday carted 2 tons of obscene magazines, films and photographs to the city incinerator and burned. These abnormalities are corrupting the minds and the hearts of our children. 75% to 90% of it ends up in the hands of our children. As long as Richard Nixon is president, Main Street is not going to turn into Smut Alley. Report objectionable material to the police. میلیون ها نسخه مطالب جنسی تولید و سوزونده می شد. گروه های مدافعان اخلاق هم حسابی داغ شده بود. میتینگ های چند ده هزار نفری، کمپین ها، فیلم های مبارزاتی، سخنرانایی که روز به روز محبوب تر می شدن و بعضی وقتا تنها جوابی که به حرفشون وجود داشت این بود. Well, at least it's a fruit pie. Let's pray for him right now, Anita. Let's pray. Father, I want to ask that you forgive him. That we love him. And that we love him. And that we're praying for him to be delivered from his deviant lifestyle, Father. And I just... فرهنگ هیپیا در عرض 2-3 سال خیلی زود از بین رفت، اما از بین صلح، دوستی، طبیعت‌گرایی و بقیه آرمان‌ها و آرزوهاشون یه چیز باقی موند. چیزی که برخلاف هیپیا با دنیایی که پول حاکمشه خیلی جور بود. سکس. بلافاصله بعد از پیروزی ناشرا تو گرفتن مجوز، ناگهان سیلی از محتواهای جنسی علمی و غیر علمی سرازیر شد. از دستورالعمل‌های روابط جنسی موفق برای دختران مجرد تا کتابی که انقدر فروش کرده بود که نویسنده نیویورک تایمز در موردش نوشت الان هر آمریکایی معمولی تو خونش 2 تا کتابو حتما داره، انجیل و
پلی بوی که از همون اولم طوفانی شروع کرده بود، بعد از چند سال به فروش 7 میلیون نسخه در ماه رسیده بود و دیگه فقط یه مجله شهوانی نبود. همون دوران پخش یه فیلم پورن تو سراسر آمریکا غوغا کرد. فیلمی که گفته میشه 600 میلیون دلار فروخته و این برای یه فیلم با 25 هزار دلار بودجه ساخت، یعنی پرسودترین فیلم تاریخ سینما در حد تایتانیک. The pornographic film became one of the most popular and profitable blue movies of all time. شهرت و پول کاری کرده بود که پدیده پورنستا خلق شد و شغل ما وجهه قابل افتخاری پیدا کرد. فیلمی که چند سال بعد بنده هم افتخار نقش آفرینی در دنباله دومش رو داشتم. البته فیلم به موفقیت اولی نرسید، ولی خب بازم کار شاخصی بود در مورد چند زوج جوان و ماجرای بعدش. اخلاق گراها میتونستن ده ها هزار نفر از مردم رو در مخالفت با آزادی‌های جنسی یه جا جمع کنن که واقعا قدرت عظیمی بود. For several years I've been praying for God to revive America. God help us as a nation to stand. ولی فوق سالی چند بار از این طرف پلی بوی با حمایت قانون و چند سنت ناقابل هر ماه زیباترین زنهای آمریکا رو لخت پیشکش نگاه میلیون ها بیننده میکرد. هیچ تجمعی هم لازم نداشت. حتی شاید بعضی از کسایی که تو تجمعات اخلاق گراها شرکت میکردن یواشکی بعضی مقالات پلی بوی رو میخوندن. رسیده بودیم به دهه 70 و دیگه هیچی جلودار شهوت نبود. انواع اقسام باشگاه‌های روابط گروهی، تبادل همسر، فیلم‌های پورن، کتاب‌ها، مجلات اروتیک، وسایل جنسی، سرویس‌های جنسی و خلاصه تب شهوت از در و دیوار زبونه می‌کشید. قلب نیویورک میدون تایمز، ویترین شهر. حتی خیلی بیشتر. تقریباً ویترین کل آمریکاست. من تو همون سال‌ها برای اولین بار پام رسید اینجا. همه جا جنسی شده بود. انگار توی بازار جنسی بزرگ قدم می زدن. این اوج دوران هنری منم بود. وقتی که برای پلی بوی تست داده بودم، چند تا فیلم بازی کرده بودم، تو دو تا مسابقه زیبایی نیویورک برنده شده بودم و عکسم تا روی جلد مجلات رفته بود. اون روزا من همه جور کاری تو صنعت پورن می کردم. از نوشتن و اجرای مکالمات تلفنی شهوانی تا نویسندگی مطالب اروتیک و رقص تو کلوپای شبانه و خوانندگی. غیر از همون فیلمی که توی سری دومش بازی کردم، بازیگر یه فیلم پورن دیگه هم حسابی سر زبونه افتاد. بازیگری که البته شهرتشو از یه دنیای کاملا متفاوت به پورن آورده بود. Consider for just one moment this young picture of idealized motherhood who adorns this soapbox. Her name is Marilyn Chambers and her life has become a real live soap opera. کاسبی شهوت تا جایی پیش رفته بود که سمبل مادر رو هم لخت کرد. البته این اتفاقی نبود که به جلد محصولات محدود شده باشه. What's happening in this country? The sexual revolution is here to stay. انقلاب جنسی اومده که بمونه. دیگه سیکس به اوجش رسیده بود که یه اتفاق شرایطو کاملا عوض کرد. به دهه 80 رسیده بودیم و اوضاع برای همجنس بازا از همه بهتر بود. وضعیتشون به شکل کاملا انقلابی عوض شده بود. That is why we are here tonight and we will not be stopped. به خصوص تو سان فرانسیسکو، بهشت گی ها. The estimates of gays in San Francisco range from 12% of the city to 25%. Gay bathhouses are widely considered as sex clubs, places where homosexual men share sex, often with several partners whom they may or may not know. The average gay man here has had sexual encounters with at least 500 different men, 28% with more than 1,000. You said, never in the history of the world has there been so much
sex available to men as there is for gay men in San Francisco. I think that's probably true. I don't think there's any question that that's true. And what's the consequence of that? I can't answer that. سال 1981 گوینده اخبار خیلی بی‌تفاوت اعلام کرد. A rare and deadly form of cancer has shown up in 41 homosexual men and the situation has created concern among public health officials. The disease isn't considered contagious, but officials at the National Center for Disease Control want homosexual men and their physicians to be aware. اوایل مسئله دست کم گرفته می‌شد. So far doctors have only documented 60 known cases among gay men, so it is by no means اما برای اتفاقاتی که بعداً افتاد مثال کوه یخ هم به اندازه کافی گویا نبود. At least 12,000 Americans and probably more. موردهای سرطانی به شکل نجومی زیاد می‌شدند. It is the most frightening medical mystery of our times. و این عجیب‌ترین سرطانی بود که علم پزشکی تا حالا باهاش مواجه شده بود. And most frightening, the possibility can be transmitted from person to person virtually, a contagious form of cancer. یک سرطان مصری، سرطان گی. And yet most of the country doesn't know about this cancer. Legion. Well, I think it's because it's a gay cancer. مدت‌ها گذشت و تنها پیشرفت پیدا کردن یه اسم جدید بود. Acquired immune deficiency syndrome, AIDS. It breaks down the body's immune system. This is what the virus looks like, magnified thousands of times. All the evidence indicates it can be transmitted only by sexual contact. خیلی زود سوقات آزادی همجنس بازها عمومی تر شد. Only by sexual contact or mixing of blood. Last year, a baby received a blood transfusion from this bank and developed AIDS. Records indicated the donor was a homosexual. حالا ایدز دیگه مسئله همجنس بازا نبود. There are new warnings tonight that the AIDS virus may have already infected 1 million Americans. و حتی مسئله آمریکا. AIDS has spread worldwide. وحشت و خشم ایدز همه جا رو گرفته بود. Most medical researchers believe that the fear of AIDS has gotten out of hand. In San Francisco, police and firemen were issued masks to wear in case they have to resuscitate AIDS victim. Toilet seats, locker rooms, restrooms. There's no evidence that that's ever been demonstrated. Well, doctor, you keep saying no evidence, but that kind of scares me. I mean, no evidence may mean it can happen. Fear of the AIDS epidemic is causing a decrease in blood supplies in a number of cities. Complaints about gay discrimination and violence, gay bashing is the name for it, have risen dramatically. In Atlanta, police believe there may be as many as 5 unsolved murders of gay men. Experts believe that one reason for the increase in anti-gay violence is the public's fear and anger of AIDS. تو اون سالها من توی آژانس اسکورت جنسی کار میکردم. یه روز من توی دفتر سراغ یکی از همکارامو گرفتم که زن بسیار زیبایی بود و بچه 3 ساله ای هم داشت که منشی اونجا بهم گفت از ایدز مرده. اون روز بود که نفس‌های فرشته مرگ رو رو صورتم احساس کردم. انگار درست کنارم بود. A growing number of gay bathhouses have converted to health clubs and caters to a growing number of gays who've become health fanatics. البته ماجرا محدود به ایدز نبود. بیماری‌های خطرناک دیگه‌ای هم به شدت زیاد شده بودن. The scientists say this probably means they are dealing with some new deadly sexually transmitted disease. سکسی که به قول فروید جذابیت سرکوب شده زندگی بود، داشت خود زندگی رو سرکوب می‌کرد. Gay bathhouses blamed for encouraging high-risk sex were shut down by the city a year ago, but most had already closed for lack of customers. منم همون روزی که خبر مرگ همکارمو شنیدم چنان بدنم به لرز افتاد که برای همیشه از این بیزینس خارج شدم. همون روز از اون دفتر اومدم بیرون و دیگه هرگز به صنعت سکس برنگشتم. حالا یه صداهای بهتر شنیده میشد. God ordained a monogamous relationship and we're not having these problems and I think it's wrong even though it doesn't cause it. It's wrong. And I do believe homosexuality is a moral perversion. When we go against nature and God, of course,
is the creator of nature. We therefore pay the prices for that. Pendulum that swung so wildly in the 60s is swinging back to a more conservative position. All this has led to a drastic change in sexual practices and lifestyle. چند وقت بعد مجله تایم نوشت I've got to tell you that you are the last people in the world who will ever see me jump, because I will never, ever, ever jump again. I'm through. البته این اعلام بازنشستگی دوام چندانی نیاورد. عقب نشینی از بن‌بست مرگ فقط حکم یه دورخیز برای پرشی سالم‌تر پیدا کرد. درست همون کاری که انقلاب و همجنس بازها با ایدز کردن. نه رابطه کمتر، نه قرنطینه و نه حتی تست همگانی. فشارها دولت رو مجبور به پذیرش راه سوم کرد. آموزش جنسی. AIDS education must start at the lowest grade possible as part of any health or hygiene program. We can no longer afford to sidestep open discussions about sexual practices, heterosexual and homosexual. چه ایده نابی. حالا نه تنها آزادی همجنس بازا محدود نمی‌شد، تازه می‌تونستن سبک زندگیشون رو با پول دولت به دورافتاده‌ترین نقاط آمریکا هم بفرستن. You should soon be receiving a historic document in your mail. It marks the first time the government has tried to reach every resident regarding a public health crisis. 127 million نسخه بروشور آموزش جنسی. This mailing speaks in clear language about oral, vaginal and anal intercourse. فکر نکنم هیچ متن واحدی در تاریخ تو یه نوبت چاپ همچین تیراژی داشته باشه. انقلاب دوباره به مسیر خودش برگشته بود. البته با عمق نفوذی به مراتب بیشتر از قبل و این بار با یه سپر محافظ. As well as the proper use of condoms. The condom. Don't leave home without it. Nobody should ever ride a motorcycle without a helmet. I never do. حتی مدرسه ها هم فتح شد. Okay, how can you prevent AIDS? By using condoms. آموزش جنسی هم اون معجزه‌ای که انتظارش رو داشتیم نکرد. There's a new HIV infection every single minute. There's a new AIDS death every half hour. There are 212 new cases every day of full-blown AIDS in New York alone. In this city alone, AIDS already has killed more than 5,000 people. That is three times the number of people from San Francisco who died fighting in all the wars in this century. یه دلیلش این بود که معلوم شد فقط 7% ایدزیا به شریکاشون این موضوع رو میگفتن. البته تنها اشکال آموزش‌های جنسی تکیه به مرام و معرفت مردم نبود. یه رابطه عجیبی بین آموزش جنسی و بیماری‌ها شکل گرفته بود. روند مشکلات بهداشتی تا امروز ادامه پیدا کرده. Recently, young adults and gay men are being infected at a higher rate than expected. Department of Health is calling it an epidemic. Rising rates of STDs. Syphilis up by 79%.
gonorrhea up by 30%, and HIV up by nearly one-third. The U.S. is currently dealing with its highest numbers of reported sexually transmitted diseases nationwide. According to the CDC, nearly 2.3 million cases of syphilis, gonorrhea, and chlamydia were diagnosed in 2017. That's 200,000 more cases than the record set in 2016. Experts say the number of STD cases have increased 4 years in a row. نتیجه این که بیماری‌های جنسی شایع تو آمریکا که قبل انقلاب جنسی به سوزاک و سفلیس خلاصه می‌شد، از 24 مورد هم گذشت. Now there's a new STI you've probably never heard of. It's called Mycoplasma genitalium. بیماری‌های قبلی هم زیاد و زیادتر و خطرناک و خطرناک‌تر می‌شدن. CNN has reported that gonorrhea is becoming harder and in some cases impossible to treat with antibiotics. بحران ایدز نشون داد حتی خطر مرگ هم نمیتونه جلوی همچین تجارت بزرگی رو بگیره، چه برسه به توصیه های اخلاقی یا اعتراف فمینیستایی که خودشون نقشه مهمی تو پیروزی انقلاب داشتن. What we are talking about is a revolution and not a reform. The sexual revolution wasn't our war. Because the revolution was not about women being able to say whether they wanted sex or not. It was about making more women sexually available to more men. تو این تغییرات با اینکه در اصل لباس، رفتار، هویت و معیار ارزشمندی ما زنا زیر و رو شده بود، اما ظاهرا بیش از همه سر خود ما کلا رفته بود. و بعضیا حسابی شاکی بودن. Hefner has built an empire based on oppressing women. The role that you have selected for women is degrading to women because you choose to see women as sex objects, not as full human beings. Well, that obviously hold on degrading. The day that you... obviously I want to say, I'll have you finished. The day that you are willing to come out here with a cottontail attached to your rear end. You make them look like animals. Yes, women aren't bunnies. They're not rabbits. They're human beings. Get the prize. We'll be back in a moment. هرچند اینجوری زایه شدن سمبل صنعت سکس جلوی لخ کردن زنان رو نگرفت، اما بعضی رو به این فکر انداخت که چرا مقبولیت و زیبایی یه زن امروزی کاملا وابسته به دیده شدن بدنشه، اما یه مرد با کلاس و شیک باید تا زیر گلو و مچش هم پوشیده شده باشه. سکس was at the absolute center of women's oppression. Showing more is not necessarily liberating, and in fact it can be freezing cold. Full rights to have respect and not be viewed as a piece of meat. انقلاب قرص غیر از بالا بردن سطح سواد و اشتغال، شکل مشارکت سیاسی زنان را هم تغییر داده بود. You go to the meetings about the war or whatever and have us girls go make the coffee and mimeograph the things and sit back and be admiring. And you have to listen to the guy talk about his theories on, you know, the war and all that stuff until it was like, okay, can we have sex now? واقعا چرا باید زنه ی آمریکایی دوشا دوش مرد اینجوری مبارزه سیاسی بکنن؟ در حالی که بدون مرد اینجوری مبارزه میکردن؟ اما خب، بالاخره چطور از این وضع به این وضع رسیدیم؟ very, very feminine and I'm very happy, very pleased that they have these low necklines. تو دهه 20 میلادی و با پیشتازی هالیوود یکی از اصلی ترین موجای تغییر با تحول لباس و رفتار زنان نمایان شد. اون روزا پول دست مردا بود و تهیه کننده ها خوب فهمیده بودن که مردا پول میدن تا زنه جذاب و جذابیت هاشون رو ببینن. مردا عاشق ستاره ها میشدن، زنا عاشق ستاره شدن و اینطوری غیر از فیلم ها تجهیزات جذابیت هم فروش میرفت. Try and express yourselves better in your dress. زنا توجه مردا رو میخواستن و مردا به بدن زنا توجه میکردن. پس باید رو چیزی غیر از رنگ و طرح لباسا کار میشد. چرخه‌ای که بعد از 100 سال هنوز به شدت کار میکنه و هر روز زنا رو بیشتر باب میل مردا میکنه. Why do you like shortcuts? Oh, because there's more to see. More to see, eh?
تو همون سالهای بحران ایدز برای یه دختر بچه اتفاق بدی میفته و توجه مادر اون بچه رو به کتاب کینزی جلب میکنه. نقطه عطف انقلاب. یه پسر 11 ساله به دختر اون زن تجاوز میکنه. مادر یعنی جودیت رایزمن مبهوت که چرا یه پسر بچه همچین کاری کرده، از اطرافیانش میشنوه که کینزی تو کتابش گفته بچه ها از بدو به تولد میل جنسی دارن. اما وقتی کتابو باز میکنه تو جدول مربوط به توانایی جنسی بچه ها چیز عجیبی پیدا میکنه. نمیفهمه کی، چطور و چرا یه بچه 4 ساله رو 24 ساعت پشت سر هم تحریک جنسی کرده و از کجا فهمیده بچه چند بار ارضا شده. این چه آزمایشی آخه؟ سوالی که نتیجه جز ابهامات و سوالای جدیتر نسبت به کار کینزی نداشت. و اینطوری جودیت رایزمن از اون لحظه به بعد عمرش رو وقف بررسی یکی از مؤثرترین کتاب‌های علمی قرن 20 میکنه. تصمیمی که نتیجهش میشه 3 تا کتاب قطور حیرت انگیز درباره داده سازی‌ها و اشتباهات یا شایدم خیانت‌های کتاب کینزی. مثلا تعداد بسیار زیادی از گزارشاتی که کینزی اونها رو به عنوان رفتار نرمال و طبیعی مردم معرفی کرده بود از جاهای عجیبی جمع شده بود، از متجاوزا و مجرمای جنسی تو زندان یا از جاهایی که علاقه شخصی ویژه خودش بود، از پاتوقای همجنس بازا. حالا اشکال نداره یه همجنس باز کار علمی بکنه، اما چی میشه گفت وقتی حتی مریدان و همراهانش اینطوری در موردش اعتراف میکنه؟ Major funding for this program is provided by Hugh M. Hefner. The perfect sexual world, that's simple, a world without guilt. He wanted to bring this into being, and so he encouraged it amongst his team. کینزی تا میتونست اونا رو به روابط متنوع جنسی مجبور میکرد، حتی کارهایی که اهلش نبودن. I felt a certain amount of pressure. And so I tried homosexuality, and it didn't work. It just wasn't my cup of tea. Kinsey himself slept with Pomeroy and several of the wives, and then seduced Martin. Kinsey, باکی نداشت که اطلاعاتش رو با روش‌های غیر علمی و دستکاری شده از افراد خاص جمع کنه. معلوم شد کینزی خیلی قبل از اینکه شروع به تحقیق کتاب کنه میدونسته چی باید از تو کتاب در بیاد. همون جمله‌ای که سالها قبل از شروع تحقیقاش تو اولین جلسه کلاس آموزش جنسیش رو تخته مینوشت: تنها رفتار غیر طبیعی جنسی خویشتنداریه. یعنی به همین سادگی دنیا رو به هم ریخت و این همه سال صدای هیچکی در نیومد؟ سوال خیلی خوبیه، اما اشکالش اینه که قسمت دومش غلطه. ایراد به شیوه جمع‌آوری اطلاعات کینزی همون موقع مطرح بود و تا جایی پیش رفت که با فشار دانشمندا حتی حامی مالی کینزی مجبور شد یه تیم خبره آماری بیاره تا صحت اطلاعات کینزی رو تایید کنه. با تمام اشکالات متخصصا نهایتاً راضی شدن که اگه کینزی تحقیقاتشو با روش درست روی 400 نفر تکرار کنه کتاب رو تایید کنه. اما کینزی در حالی که خودش از 18,000 نفر تحقیق کرده بود به هیچ وجه این پیشنهاد رو نپذیرفت. بعد از این همه سال هنوز داده های کار کینزی محرمانه و غیر قابل راستی آزماییه. میراث کینزی فقط تغییر فکر مردم نبود. رایزمن حساب کرده بود تقریبا بیش از 600 بار تو متن قوانین مختلف به کتاب کینزی ارجاع داده شده. از قانونی کردن سقط جنین و همجنس بازی تا سادیسم، رابطه با بچه‌ها و پورنوگرافی و خیلی چیزای دیگه. خب با این احوال شاید بهتره بپرسیم چرا همچین رسوایی بزرگی جلوی کار کینزی رو نگرفت؟ چرا هنوز که هنوزه کینزی معروف به پدر سکسولوژیه، مؤسسش فعال و از اصلی ترین مشاوران طرحهای سازمان ملله؟ کی پشت کینزیه؟ ثروتمندترین فرد تاریخ، همون کسی که بنیادش سالها هزینه مؤسسه و تحقیقات کینزی رو داده، یکی از بزرگترین لابی‌های قدرت دنیا با پروژه‌هایی برای تغییر حیات بشر در سراسر دنیا، جان دی راکفلر. کینزی انقدر زنده نموند که اون حرمسرای ایدئالش رو بسازه، اما بعضی از پیروانش تونستن. کینزی جز خلق لذت و ثروت برای یه عده خاص، برای عموم جامعه هم یه چیزایی به ارث گذاشت، چیزایی که فکرش هم نمی کنی.
جامعه آمریکا یه راه بیشتر برای اینکه آزادی جنسی کینزی به دست همه برسه وجود نداشت. تولید انبوه، کاری که ما توش خیلی استادیم. خیلی زود تو دنیای بعد کینزی کار به جایی رسید که فقط قاچاق جنسی انسان دومین صنعت خلاف دنیا شد. که اگه صنایع قانونی جنسی مثل صنعت پورن، فیلم‌های جنسی، سریال‌های جنسی، موزیکا و موزیک ویدیوهای جنسی، برنامه‌های تلویزیونی جنسی، وسایل اسباب بازی‌های جنسی، آموزش‌های جنسی، مجلات جنسی، بازی‌های جنسی، مشاوره‌های جنسی، خدمات سلامتی جنسی، درمان اختلال‌های جنسی، داروهای جنسی، لوازم پیشگیری جنسی، تبعات رفتارهای جنسی، جراحی‌های جنسی، اندام‌های مصنوعی جنسی، تبلیغات جنسی، مدل‌های جنسی، فشن لباس‌های جنسی، عطرهای جنسی، لوازم آرایشی جنسی، مسائل حقوقی جنسی، مبارزه با جرائم جنسی، ورزش‌های جنسی، اپلیکیشن‌های جنسی و سایت‌ها و اپلیکیشن‌های دوستیابی جنسی رو به قاچاق انسان اضافه کنیم، فکر کنم صنعت بی‌رقیبی میشه. هیچ جا و هیچ کس و هیچ چیزی نیست که از تصرف شهوت در امون مونده باشه، حتی بچه ها. Everyday lives. I was driving with a girlfriend and her 10-year-old daughter is in the back seat and she's singing and she said, sex in the air, I don't care, I like the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but whips and chains excite me. اینجا دیگه این ما نیستیم که لذت رو مصرف میکنیم. این لذتی که ما رو کالای مصرفی کرده. مدت کوتاهی بعد از تجاری شدن سکس، کار به جایی رسید که هر چیزی که یه تازگی به کار میداد برای بقای لذت ضروری شد. وسایل روش‌های عجیب غریب، داروهای کمکی، خشونت، تحقیر، آسیب فیزیکی، فانتزی‌های خاص، خطر، هیجان، مواد، مشروب. این تنوع طلبی افراطی رو بیش از همه تو پرتیراژ‌ترین محصول آزادی جنسی، یعنی پورن می‌شدید. صدها و هزاران ژانر پورن، به خصوص بعد از انقلاب پورن اینترنتی، تنوع به حدی رسیده که یه قانونی میگه البته تو دوران بعد کینزی این چیزا خیلی جای تعجب نداره. دورانی که فلسفه سلامت جنسی این شده که هرچی پزشکی نتونه ضررش رو نشون بده و شما ازش لذت ببری خوب و نرماله، حتی اگه همراه با خودآزاری باشه، فقط با یه شرط: به بقیه آسیب نرسه. شاید حق با سکسولوژیستا باشه، اما متاسفانه بعد انقلاب خیلی ها دیگه منتظر تأمین رضایت طرف مقابل نمیشن. به عبارتی تو آمریکا Right now, nearly one in five women in America has been a victim of rape or attempted rape. از زمانی که شما این فیلمو دیدی تا الان به حدود 40 نفر تعرض شده، که یعنی هر 92 ثانیه یه قربانی جنسی. تا سال 2011 بیش از 23 میلیون زن آمریکایی بهشون تجاوز شده. ممکنه به گوشتون خورده باشه که اینجا اگر زن و شوهری با هم هستن، خانوم میل نداره آقاشون ایشونو ببوسه، اگر ایشونو ببوسه میتونه بره پلیس شکایت کنه، بگه ایشون به من تجاوز کرده. بوسیدن بدون اجازه، اونم شوهر زنشو. یعنی ما برای همچین چیزی انقدر شلوغش میکنیم؟ My name is Ari Mosta. Students went from sexual assault victims to survivors and now activists. The second most common type of insurance claim against the fraternity industry is for rape. اما اینجا تجاوز معنای دقیقی داره و شامل چیزایی حتی مثل این نمیشه. Again in a car, and he took my neck in his hand, and he shoved my head so hard into his crotch I couldn't breathe. ما به اینا میگیم آزار جنسی. An estimated one in five women has been sexually assaulted during her college years. One in five. Of those assaults, only 12% are reported. بیان دیگه، معنی دقیق تجاوز یا ریپ ورود به داخل بدن قربانیه. 893 tiny flags, they were standing up for victims of rape. At one point when he was raping you, he made you turn around and look at your son. Yeah. And he said something really horrific to you. He did. He said, every time you look in your son's eyes, I want you to remember what it feels like when I raped you. I was 14. I was terrified. I was humiliated. I lost the one thing that I had had, the one thing that made me dream of, the one bit of happiness that I had, my innocence, my everything.
gone because of my uncle. My uncle, somebody that I trusted. I'm sorry, I can't even keep the camera straight. I am shaking. I was raped by my uncle in the same bed that my cousin slept in every night for a year and a half. I can't tell you how many times I wanted to jump out of a moving car and I wanted to walk home and just let somebody pick me up and take me and kill me. I can't tell you how many times I wanted to scream at him, you're a child molester. I can't tell you how many times I wanted to kill myself, terrified to take off my sweatshirt in my own house. I was terrified to walk alone in my own house. How do we stay protected from being raped in our own home? حالا فکر میکنید از اونایی که مورد تجاوز کامل قرار میگیرن چندشون میرن شکایت و نتیجه چی میشه؟ بوسیدن بدون اجازه؟ اونم شوهر زنشو؟ متاسفانه تو همه نژادها، طبقات اجتماعی و تمام سنین متجاوز و قربانی وجود داره. از هالیوود تا کاخ سفید، از ورزشکارا تا پزشکا، از نویسنده و هنرمندا تا کشیشا و افراد عادی. و این چهره سال 2017 ماست، قربانیایی که پس از سالها سکوت و شکستن. مشکل اینجاست که نصف قربانی ها زیر 18 سالن و 80% متجاوزا آشنا. مشکلی که احتمالاً با تبدیل بچه ها به دانشمندان جنسی هم حل نمیشه، چه برسه به آموزش نقاط خصوصی بدن. یه لحظه به پدر و مادرتون نگاه کنید. تصور کنید اونا تو بچگی بهتون تعرض میکردن. ادامه زندگیتون رو با چیزی که الان هستید مقایسه کنید. When I was 18 years old, I shot my father and he died as a result. He had molested me. And I pulled the trigger. And then I panicked. So then I shot him again. I felt that I had to defend. You were asked the following question. Has your stepfather, Earl, had sex with you within the last 15 years? Your answer was? Yes. And the answer was found to be non-deceptive. Cool. He did this to me for so long. وقتی کمتر از 7 سالم بود و با بابام همون میرفتم، چی کار باید میکردم؟ دونستن نقاط خصوصی بدنم چه کمکی میتونست بهم بکنه؟ برای کی باید داد میزدم که به دادم برسه؟ کدوم آموزش میتونست منو نجات بده؟ برای شما که مسائل اقتصادی خیلی بیشتر از این چیزا مهمه، شاید باید رنجمونو به دلار توضیح بدم. شاید یکم حال زنایی که نصفشون در اثر شدت تبعات تجاوز مجبور به ترک یا اخراج از کار میشن بهتر درک کنید. اونم تو کشوری که نوناور 40% کل خانوارها زنا هستن. شاید بهتر بفهمید رنج قربانیایی رو که برای تایید تجاوز باید کیت‌هایی تهیه کنن که بین 400 تا 1500 دلار قیمتشه. هزینه وکیل و دادگاه و اینام که بمانه. But there's a cost to every individual who is raped or sexually assaulted and doesn't report, doesn't get their health care and doesn't get justice. سال 2008 فقط 127 میلیارد دلار خرج درمان تبعات تجاوز شد. معادل 1 رقم. وقتی که ملت داشتن خونه هاشونو برای چند هزار دلار ناقابل از دست میدادن، بیشتر حس می شد. عوارض اون قرصای پیشگیری جادویی حالا داشت بهتر شناخته می شد. جادوی قرصا بیش از اینکه زنا رو از دردسر بچه داری راحت کنه، مردا رو از دردسرای ازدواج راحت کرده بود. تا سال 2010 همباشی یا همخونگی زن و مرد بدون ازدواج 16 برابر از قبل انقلاب جنسی بیشتر شد و طلاق 5 برابر. الان تقریبا هر دو تا ازدواج یکیش به طلاق میکشه و میانگین عمر ازدواج تو آمریکا فقط 8 سال شده. هی، اوضاع اونقدر بد نیستا. هنوزم آمریکایی‌ها به زناشون 1.5 سال بیشتر از ماشیناشون وفا دارن. غیر از این، تعداد بچه هایی که خارج از ازدواج یا به عبارت دیگه حرومزاده به دنیا میان هم به شکل مشابهی زیاد شد.
باز من این شانس رو داشتم که از اول پدرم رو میشناختم. شانسی که همینم خیلی عالیه. Tyson believes in his heart that Liz has been cheating on him with 10 other men throughout their relationship. L'Epiphany says she's positive her fiancé Marco is their biological father. Here's the problem, though. This is Marco. Do you think Brandon and your mother are making it? Yeah, I absolutely do. And so you think both of them are Pete's? Yes, no doubt in my mind. And the DNA truth will finally settle all of these heated paternity issues. You are not the father. You are not. You are not the father. Are not. Are not. Not. Are not. You are not. از هر سه تا بچه زیر 18 سال یکی بدون پدر واقعیش و از هر چهار تا بچه یکی هم فقط با مادرش و البته با مشکلات عاطفی و مالی زیادی بزرگ میشه. اما بحران هویتی کمترین نگرانی این بچه هاست. مشکلات بزرگتری است که کار خیلی از این بچه ها رو به فرار از خونه میکشونه. فراری که خیلی وقتا پای بچه ها رو در عرض کمتر از دو روز به فحشا باز میکنه تا ادامه زندگیشون رو تو وضع بدتری بگذارنه. برای منم بعد از فرار از خونه و اومدن به نیویورک 4 روز طول کشید تا سر از اولین تجربه فحشام در بیارم. البته اگه بشه به این فحشا گفت که بعد از 4 روز تحمل گرسنگی، سرما، کارتون خوابی و تهدید به مرگ، بالاخره حاضر شدم با یکی از آبرایی که قهوه تعارف می‌کردن برم و صبح روز بعدش در حالی که بهم تجاوز شده بود یه 10 دلاری کنار تخت مسافرخونه پیدا کنم. تحقیقات نشون داده حتی بچه هایی که جنگ یا سانحه یا بیماری پدرشون رو در اثر مرگ ازشون گرفته مشکلات عاطفی و روانی کمتری از اونایی دارن که طلاق، خیانت، عشق و حال و همباشی بی پدرشون کرده. ولی من احساس نیاز به پدرمو از هیچ تحقیقی نگرفتم. تا آخرین لحظاتی هم که زنده بود با همه وجودم برای ذره توجه بهش التماس میکردم. تازه همون پدری که با هزاران اصرار در حالی که داشت میمرد حتی قبول نکرد اسمشو تو گواهی تولدم ثبت کنه. همون پدری که انقدر بهش نیاز داشتم که شاید دلیل اینکه خیلی از مشتریامو از مردای سالها از خودم بزرگتر انتخاب میکردم نیازم به دریافت محبت از اون بود. همون پدری که حتی وقتی که توی بیمارستان به دلیل خودکشی و بعد از دوبار ایست قلبی و تجربه بازگشت از مرگ، واقعاً بازگشت از مرگ بستری بودم، گفته بود من حاصل یه اشتباه بزرگ تو حماقت جوونی شم. همین. نمیدونم داستان زندگی بقیه که اونایی که بدون پدر، بدون حمایت، بدون توجه و مراقبتش بزرگ میشن چجوریه. تنها چیزی که از میلیون‌ها زندگی و داستان بی پدری وجود داره یه سری عدد و رقم ساده است که شاید به اندازه یه ابرو بالا انداختن هم براتون مهم نباشه. شاید بزرگترین اشتباه از دید پدرم انجام ندادن کاری بود که من انجام دادنش رو بزرگترین اشتباه زندگی میدونم. پدرم آرزو میکرد ای کاش مادرم منو سخت کرده بود. اونم در حالی که تو جامعه زندگی میکرد که بعدها سخت چنان عادی جلوه داده میشد که میگفتن یه پایان ساده است مثل عادت ماهیانه.
البته این تصور چند سال بعد از قانونی شدن سقط به شدت زیر سوال رفت، اما این بار از زبونی که خبره سقط جنین نمزنی ها. My name is Dr. Bernard Nathanson. I was co-founder of the National Abortion Rights Action League. And for a period of 2 years, I was the director of the largest abortion clinic in the world. I bear ultimate responsibility for over 75,000 abortions. کاملا برخلاف رویه کلینیک های سقط جنین، برای اولین بار دکتر برنارد ناتانسون تو 2 فیلم سعی کرد اطلاعات بیشتری از مراحل عمل سقط به مردم بده. This is one of the 4,000 or so a day done every day in the United States. Now, for the first time, we have the technology to see abortion from the victim's vantage point. And so, for the first time, we are going to watch a child being torn apart, dismembered, disarticulated, crushed, and destroyed. چیزایی که نمیدونستم، اما تو بیهوشی خودم حسش کردم. 20 سالم بود که یه مشتری در حالی که خواب بودم باردارم کرده بود. منم رفتم به یه کلینیک سقط بدون اینکه هیچ توضیحی، مطلقاً هیچ توضیحی بهم داده بشه. $350 ازم گرفتن. خیلی سریع لباسامو در آوردن و یه روپوش سبز بهم دادن و وایسادم تو صف تا نوبتم شد. هیچی از مراحل کار بهم نگفتن. تنها چیزی که قبل از بیهوشی میشنیدم صدای تلق و طلوق اتاق عمل بود. انگار توی کارخونه بودم. نوبتم شد و بیهوشم کردم. And the fingers. The nose. Here is the mouth. The suction tip will begin to tear the child apart. تو بیهوشی صدای زجه بچه‌ام از درد میشنیدم. زجه از درد زنده زنده جدا کردن اعضای بدنش. The pieces of the body are torn away. تیکه به تیکه. To come through this instrument itself. جیغاش تو تمام وجودم منعکس میشد. منم دیگه دردشو حس میکردم. تو ذهنم، تو سرم، تو بدنم، تو عمق روحم. انگار داشتن پاهای منو از هم پاره میکردن. Once again, we see the child's mouth wide open in a silent scream. This particular freeze frame. The head is then crushed. نمیدونم چقدر طول کشید که دیدم پرستار داره به شدت تکونم میده و میگه جیغ نکش، جیغ نکش. به هوش که اومدم تمام صورتم خیس اشک بود. The abortion is then effectively at an end. بعدها مشخص شد این پایان ساده، غیر از اینکه اصلا ساده نیست، حتی پایان هم نیست. غیر از عوارض جسمی وخیم این عمل، افسردگی بعدش کار خیلی ها رو تا اقدام به خودکشی میرسونه. You might be left with my hair, but you have your mother's eyes. I'll hold your body in my hands, be as gentle as I can. For now, you're a scan of my made plans. A small bump, in 4 months you brought to life. I'll hold you tightly, I'll give you nothing but truth. If you're not inside me, I'll put my future in you. کاش امکانی وجود داشت که میتونستم صدای زجه بچه‌مو به گوش همه برسونم. شاید اینجوری دیگه کسی به تیکه تیکه شدن کلی آدم بالقوه حق کنترل بدن خودش نمیگفت. عددی معادل قربانیان 11 سپتامبر. البته اگه اون فاجعه هر روز تکرار میشد، به مدت 50 سال بدون یک روز تعطیلی. تو تمام کارهای بدی که کردم، بیشک این بزرگترین گناه زندگی بود. البته این تنها حالتی نبود که شهوت کارو به تیکه تیکه کردن آدم رسوند.
جناب جفری دامر که از قضا همجنسگرا تشریف داشتن، با 17 تا پسر بدون رضایت اونا وارد عمل جنسی شدن. یا حداقل نمیشه با اطمینان از رضایتشون حرف زد، چون حین عمل دیگه زنده نبودن. البته ماجرا به قتل ختم نشد. تو یخچال جفری چیزای عجیبی پیدا شد. He would prepare certain parts of the body in certain ways, cooking the parts and then consuming them during acts of masturbation and in preparation for going out for another victim. Was there something sexual in the dismemberment of the bodies for you? Yes, I did get a, there was a sexual part to that. توی مطالعه دانشگاهی روی 270 قاتل زنجیره‌ای حدود نصفشون به قربانی تجاوز هم کرده بودن که 27شون مثل جفری دامر نکروفیلی یا مرده باز معذرت میخوام مرده گرا بودن. مثل این جوان بسیار خوش برخورد، حقوقدان و سیاستمدار باهوش و با کلاس تئودور باندی که ماجراهای خیلی جذابی داشت. کسی که دوبار فرار کرده بود و قبل از اعدام به قتل حداقل 30 زن جوان اعتراف کرده بود. Bundy was to stand trial on the charge of murdering a young woman in Aspen. That trial never completed. During a court hearing break, he was left alone in a law library. Bundy bailed out of the second floor window and escaped. Bundy, starved down to less than 140 pounds, slipped through a hole in the ceiling of his cell and was free again. تو خونش سر حداقل 12 تا از قربانیاشو به عنوان افتخار نگه داشته بود و یکی از تفریحاش آرایش و رابطه جنسی با جسد قربانیاش تا مدت‌ها بعد قتل بود. زمانی که دیگه یا حیوانای درنده اونها رو غیر قابل استفاده می‌کردن یا تعفن و گندیدگی جسد اجازه معاشقه بیشتر رو نمی‌داد. اوج این جنایات دهه 70 بود. سال‌هایی که من تازه رسیده بودم نیویورک و هر روز خبرهای وحشتناکی شنیده می‌شد. ورونیکا یه فاحشه 12 ساله رو از پنجره یه هتل تو میدون تایمز انداخته بودن پایین. یه دختر 15 ساله دیگر رو یکی از مشتریاش تیکه تیکه کرده بود. یکی دیگه به اسم هلن تو همین میدون تایمز گم شده بود و چند وقت بعد بدنش البته بدون پاهاش پیدا شد. بعدن چند تا بلوک اون طرفتر پاهاش هم پیدا شد. یه ما بعدش دوتا دختر رو سوخته توی هتل پیدا کردن که دست و سرشون بریده شده بود. یکیشون اصلا شناسایی نشد، اما اون یکی رو شناسایی کرده بودن که اسم عجیبی داشت و نفهمیدم کجاییه. یه دختر 22 ساله به اسم البته شاید این چیزا صرفا نتیجه انقلاب جنسی نباشه، اما آمار میگه از بین حدود 11,000 قربانی قاتلای زنجیره‌ای بیشترشون با انگیزه لذت و شهوت کشته شدن. و همینطور قتل‌های زنجیره‌ای آمریکا بعد از انقلاب جنسی 7 برابر شده. You're scheduled to be executed tomorrow morning at 7:00. What is going through your mind? I've met a lot of men who were motivated to commit violence just like me. And without exception, every one of them was deeply involved in pornography without question, without exception, deeply influenced and consumed by an addiction to pornography. There's no question about it. The FBI's own study on serial homicide shows that the most common interest among serial killers is pornography. A man who served time in prison for sex crimes was let out. Today, they found the bodies of at least 3 young boys buried under his house. Police today found 6 more bodies. The 28 bodies unearthed so far. Sex and torture killings now have become the worst mass murders in American history. هر 9 ثانیه یه زن اینجا داره از شریک فعلی یا قبلیش کتک میخوره. 911, سالی اندازه کل جمعیت کشورهای سوئیس، ایرلند و دانمارک روی هم مراجعه به مراکز سلامت روانی برای درمان اثرات خشونت‌های خانگی داریم.
فکر کنم اینم به دلار بهتر فهمی شد. هزینه های سالانه درمانی مربوط به سایر انواع آزار و خشونت خونگی در آمریکا پول بیش از 2 قرن یارانه فعلی 80 میلیون ایرانیه. یادم میاد بابام الکلی بود و مادرم رو میزد. اما بازم مادرم خوششانستر از خیلی های دیگه بود. اونایی که براشون این مشاجره ها به کتک ختم نمیشه. آمریکاییایی که طی 11 سال تو جنگ عراق و افغانستان اینجوری کشته می‌شدن فقط نصف زنایی هستن که تو همین مدت تو دعوا با شریک فعلی یا سابقشون کشته شدن. 17-year-old girl was shot in the head in Mesa, investigating the murder of a young woman found dead inside of her apartment. An El Paso, Texas man has been sentenced to 30 years in prison for killing his girlfriend. Shooting his ex-girlfriend then killing himself. هر قدر هم که محدود باشن، گاهی یه اتفاقاتی زخمای عمیقی تو حافظه روانی مردم به جا میذارن. بعضی از زنایی که از پس مشکلات تنها بزرگ کردن بچه برنمیان، صورت مسئله رو به روش‌های بدی باک میکنن. Anna mom put her 1 and 2-year-old children in an oven and turned it on. Well, she apparently went back home. Police say that she was so upset that she took her 1-month-old baby girl, put her in the microwave oven, cooked her alive, Nancy, for nearly 2 minutes. This baby, her body temperature was up to about 108 degrees when they rushed her to the hospital. Her skin was so hot, Nancy, it was falling off. It's an unimaginable horror story. It truly is. میدونین بزرگترین بچه اشتراک 26 یا 23 نفر از مجموع 27 قاتلی که مرگبارترین حوادث کشتار جمعی آمریکا رو رقم زدن چی بود؟ خانواده های متلاشی بدون پدر. وقتی خانواده از بین بره، هیچ کس در امان نیست. Good evening. Breaking news in Newtown, Connecticut. It is the scene of one of the worst school shootings in the history of the United States. A shooter who killed 26 people today. And it's not just about how many were lost, it's about the age. What is hitting everyone so hard is the reality of these being children that were targeted by a madman. باید پذیرفت خیلی از تصمیمات شخصی تبعات اجتماعی دارن. یه شب خواب یه سگ دیدم. یه سگ بزرگ کثیف با پشمای روشن مژدار که یه چشمشم زخمی بود و میلنگید و ناله میکرد. اکثر مردم بهش محل نمیذاشتن. هی به آبرا التماس میکردم برای این سگه کاری بکنید، ببینیدش، بهش محل بذارید، داره میمیره. فقط یه مرد یه تیکه ساندویچشو انداخت جلو سگه و یه دست رو سرش کشید و رفت. I woke up crying. I felt like that dog. Understand that for my whole life, all I wanted was the teeniest bit of love and attention. Even when I was selling my body, my soul, my dignity, all I wanted was love and attention, even if it was for 2 hours. It was cheap and easy to access. And as the universal rule would have it, things that are cheap and easy to access are also easy to abandon. And now, sex. Something that is so
valuable and intimate that a woman can give is more cheap and more easy to access than ever. You can download an app on your phone. God knows what love is turned into. What does love mean to you guys? Oliver. Yeah, me too. I love her, but I love tits. I'm in shell face. Yeah, yeah. But what does love mean? Love? Yeah. Love is not real. Love is not real. It's like this fictitious thing that society invents so you can have sex with someone. Am I right? I'm right. It's easier to find a fuck buddy than a boyfriend. Exactly. Oh my God. Literally, love doesn't exist. It doesn't exist anymore. No. Not anymore. Not anymore. Not at all. همه ی چیزایی که توی این سالها عوض شد، همه ی جنگ‌ها و دعواها به اسم آزاد شدن از حصار قید و بندها و سنت‌های الکی بود.